سلام، من علیرضا اخلاقی هستم و میخوام شما رو ببرم به یکی از خاطره انگیزترین روزهای عکاسی که تو این یک سال گذشته تجربه کردم. روزی که فوتوواک اسکات کلبی توی منطقه گردشگری عباس‌آباد تهران برگزار شد. رویدادی که با همت دلباز آرتس و با همکاری کوشک باغ و هنر شکل گرفت و با حضور حدود 600 عکاس تبدیل شد به یکی از پرجمعیت‌ترین و پرشورترین فوتوواک‌های تهران. یادم نمیره همون صبح که رسیدم عباس‌آباد اولین چیزی که حس کردم انرژی فوق‌العاده‌ای بود که توی فضا جریان داشت. انگار همه ما از حرفه‌ای‌ها تا تازه‌کارها با یک هدف مشترک اومده بودیم دیدن زیبایی‌ها از پشت لنز. گوشی یا دوربین هیچ فرقی نداشت، مهم اون نگاه کنجکاو و علاقه‌مندی بود که توی چشم‌ها برق می‌زد. عباس‌آباد همیشه برای من یه ترکیب جذاب از معماری مدرن، فضای سبز، مسیرهای پیاده‌روی خوشنقش و چشم‌اندازهای بی‌نظیری بوده. اما اون روز انگار این منطقه یه حال و هوای دیگه‌ای هم داشت. هوای خوب، نور عالی، جمعی که با هم می‌خندیدن، درباره قاب‌ها حرف می‌زدن، تجربه‌هاشون رو با هم به اشتراک می‌ذاشتن. همه چیز دست به دست هم داده بود تا مسیر رو که شاید بارها ازش عبور کرده بودم تبدیل بشه به یک صحنه جدید و یک الهام تازه. میتونید در مورد دوربین، لنز، در مورد عکاسی صحبت بکنید. همونطور که من الان اینجا هر چقدر صبر کردم بچه‌های متفاوتی اومدن صحبت کردیم راجع به دوربین، راجع به کلاس‌ها، راجع به مشکلات عکاسی، راجع به کتاب‌های عکاسی. پس بنابراین این جمع تشکیل شده که ما راجع به عکاسی صحبت بکنیم. صرفا قرار نیست که ما عکس خاصی بگیریم، ولی با توجه به اینکه این قسمت فانش اون پیاده‌روی مونه و عکسای یادگاری که در نهایت برامون میمونه، به خاطر همین برنامه یک پیاده‌روی کوچولو هم داره. خیلی زمان بعد نیست ما روی خود طبیعت بریم، تو مسیر جنگلی وارد میشیم و در نهایت بریم در ساختمون کوشک باغ و هنر. من صحبت دیگه‌ای ندارم. برنامه فوتوواک مرسی. این برنامه فوتوواک دقیقاً همزمان با فوتوواک جهانی اسکات کلبی. اسکات کلبی یک مدرس ویرایش عکس در هسته، یک فتوشاپ‌کار بسیار بسیار حرفه‌ای و این فوتوواک‌های جهانی در حقیقت به ابتکار ایشون برگزار شده. امسال قرار بوده که کسانی که توی این فوتوواک‌ها شرکت می‌کنن اگر دوست دارن به یکی از یتیمخونه‌هایی که در آفریقای جنوبی قرار داره کمک مالی بکنن. ما اینجا اجباری نداریم، همچنان که اصلا ما تبادل ارزی هم با کشورهای دیگه قاعدتاً نداریم، ولی منظورم اینه که در جریان باشید که این فوتوواک در حقیقت اصلش این بوده که امسال یک کمک به اون قضیه انجام بشه. ولی خب ما میتونیم که خودمون اگر دوست داشته باشید بعداً یک فضایی رو فراهم بکنیم، حالا چه به جهت آموزش، چه به جهت فراهم کردن شرایطی برای کمک به کسانی که حالا عکاسی علاقه دارن ولی به هر حالی نمیتونن این کار انجام بدن، بعداً گروهمون بتونه چنین کارهایی رو انجام بده. در مورد رکورد گینس هم نمیدونم حالا جمعیتی که الان ما داریم چقدره، ولی ما هولوهوش 600 نفر فقط ثبت نام داشتیم که بزرگترین رکورد فوتوواک در جهان 318 نفر در این بود. خب این به خاطر شرایط شروع‌ها بوده که دیگه چاره‌ای نیست. از این طرف هم سعی کنیم حالا برنامه‌های بعدی خیلی بهتر و پربارتر باشه. یه نکته هم هست که مدیریت از من خواست، من هیچ نظری راجع به این قسمت ندارم، ولی تا جایی ممکن با توجه به اینکه عکس‌ها در فضای مجازی و در فضای رسانه‌ای هم پخش میشه، توی عکس من خودم هیچ نظری راجع به این قسمت ندارم، ولی با توجه به اینکه از من درخواست کردن میگم که یه ذره رعایت بکنید دیگه، خودتون در جریان هستید. من نمی‌خوام اشاره بکنم. من رعایت کردم. سریع جواب کردم.
یکی از بهترین چیزهای فوتوواک برای من همیشه این بوده که هر کی با نگاه خودش دنیا رو ثبت میکنه. همون صحنه هایی که من شاید ساده از کنارش رد میشدم برای یکی دیگه یه قاب فوق العاده بود. این تنوع نگاه ها، این اشتراک تجربه ها باعث میشه آدم بفهمه چقدر عکاسی فقط عکس گرفتن نیست، بلکه دیدنی که با حضور توی جمع معنا پیدا میکنه. عکاسا دور هم جمع شده بودن، بعضیا دنبال خطوط معماری بودن، بعضیا سلف پورتره میگرفتن، بعضیا دنبال انعکاس ها، سایه ها، نورهای نرم صبحگاهی. از اون بالا که شهر زیر پامون پهن شده بود انگار همه یه جور حس مشترک داشتیم، اینکه تهران هم میتونه مهربون باشه، میتونه آروم باشه، الهام بخش باشه و غیره. فقط باید کمی فرصت بهش بدیم. یکی از ویژگی‌های جذاب فوتوواک‌ها اینه که علاوه بر اینکه یک رویداد عکاسی هستن، یه گردهمایی اجتماعی هم هستن. شما کنار آدم‌های قدم میزنی که اصلا ممکنه نشناسیشون، ولی یک علاقه مشترک خیلی زود یخ‌ها رو آب میکنه. اون روز هم همینطور بود. گفتگوهای خودجوش، خنده‌هایی که از دور می اومدن، کمک‌هایی که بین بچه‌ها رد و بدل می‌شدن. این یکی به اون یکی میگفتش که ببین از این زاویه بهتره، یا این نور عالیه از دست نده. فوتوواک اسکات کلبی همیشه بهانه‌ای بوده برای اینکه عکاس‌ها دور هم جمع بشن. اما اون چیزی که اون روز عباس‌آباد رو ویژه کرده بود مدیریت حرفه‌ای و صمیمی دلباز آرتس و همکاری منظم و مهمان نوازانه کوشک باغ هنر بود. حس می‌کردی همه چیز فکر شده، همه چیز با دقت برنامه‌ریزی شده و در عین حال به قدری فضای خودمانی وجود داشت که هیچ کس احساس رسمی بودن یا محدودیت نداشت. انگار یه خانواده بزرگ بودیم که دور هم جمع شده بودیم برای تجربه مشترک. این فوتوواک فقط قدم زدن نبود، یه فرصت آموزشی هم بود، فرصتی برای تمرین دیدن، برای آزمون و خطا، برای یادگیری از کنار هم بودن. خیلی وقتا وسط مسیر یه نفر میایستاد و درباره تکنیکش حرف میزد، یکی میپرسید چطور میشه نور رو بهتر کنترل کرد، یکی تجربه عکاسی خیابونیش رو به اشتراک میذاشت و همه اینها بدون هیچ کلاس رسمی، بدون جدول، بدون اجبار، کاملا طبیعی و دوستانه و موثر. جمعیت در حال حرکت پراکنده میشدن، هر کسی گوشه‌ای رو برای عکاسی انتخاب میکرد. من هم مدام بین نگاه کردن، عکس گرفتن، لبخند زدن و لذت بردن از این جمع میچرخیدم. چیزی که برای من این روز رو ماندگارتر کرد فقط عکس‌ها نبود، بلکه حس تعلق بود، اینکه بدونی بخشی از یک رویداد بزرگ بود. امیدوارم که خیلی خسته نشده باشید. خیلی هنوز تو راه هم بذارید بچه‌های دیگه هم برسن، ولی سعی بکنید که بیایید همین سمتی که من هستم، فاصله ایجاد نکنید تا بچه‌های بعدی هم که میخوان بیان جا بشن توی این محیط. برای با آسانسور و پله ها این طبقه منفی رو برای افتتاحیه نمایشگاه پذیرایی. بخشی از یک انرژی مثبت، بخشی از یک جمع که با هم ساختنه. فوتوواک اسکات کلبی در جهان همیشه به عنوان یک حرکت بزرگ و الهام بخش شناخته میشه، اما برای ما که اون روز توی عباس‌آباد بودیم چیزی فراتر از یک حرکت جهانی بود. یک تجربه محلی، یک خاطره جمعی و یک نقطه روشن توی زندگی روزمره شهریمون. وقتی مسیر به پایان رسید خیلی از ما هنوز دلمون نمیخواست جدا بشیم. عکس‌ها گرفته شده بودن اما مکالمه‌ها هنوز ادامه داشت. بعضی‌ها داشتن درباره ادیت حرف می‌زدن، بعضی‌ها قرارهای بعدی رو میذاشتن و بعضیا فقط نشسته بودن و از فضای دلنشین عباس‌آباد لذت میبردن. من وقتی بعد از اون روز عکس هام رو مرور میکردم فهمیدم ارزش واقعی این رویداد فقط تصاویر نبود، بلکه ماجراجویی مشترک بود. اینکه کنار صدها نفر دیگه شهرمون رو دوباره کشف کردیم از زاویه‌ای که شاید هیچ وقت تنها تجربهش نمیکردیم. این روز برای من ثابت کرد که عکاسی فقط هنر ثبت لحظه ها نیست، هنر ساختن لحظه هاست. و اگر بخوام یک پیام از دل این تجربه بیرون بکشم اینه که هر کسی با ساده ترین ابزار میتونه یه داستان برای گفتن داشته باشه و فوتوواک ها بهترین فرصت برای پیدا کردن این داستان ها هستن، هم در شهر و هم در خودمون. امیدوارم این روایت کوچیک شما رو هم مثل ما اون روز به دنیای رنگارنگ و مهربون عکاسی ببره. شاید سال بعد کنار هم توی یک فوتوواک دیگه قدم زنیم و یک خاطره ساختیم. وقتی فوتوواک تموم شد مسیرمون رو به نمایشگاه عکس کوشک باغ
هنر رسوندیم، جایی که حالا هوای تازه‌ای به تجربهمون اضافه میکرد. وارد که شدم حس کردم انگار قدم گذاشتم وسط ادامه همون فوتوواک، اما این بار قاب شده روی دیوارها. عکس‌هایی که توسط خود شرکت کننده‌های فوتوواک گرفته شده بود کنار هم قرار گرفته بودن، هر کدوم یک نگاه، یک روایت و یک لحظه کشف شده. من هم شروع کردم به فیلم گرفتن از تک تک عکس‌ها، از ترکیب‌های خلاقانه گرفته شده تا لحظه‌های صادقانه‌ای که توی چشم‌اندازهای تهران ثبت شده بودن. تماشا کردن این آثار برای من فقط دیدن عکس نبود، انگار داشتم ادامه مسیر صبحمون رو دوباره مرور می‌کردم. اینجا بود که بیشتر از قبل فهمیدم عکاسی چقدر آدم‌ها رو به هم نزدیک می‌کنه. و شاید یکی از زیباترین نکات همین باشه، فوتوواک فقط قدم زدن گروهی نیست، یک فرصت برای ساختن پروژه‌های مشترک، نمایشگاه‌های گروهی، خلق تجربه‌های جمعی. همون آدم‌هایی که کنار هم راه رفتیم و عکس گرفتیم، حالا آثارشون روی دیوارها می‌درخشیدند و کنار هم یک روایت بزرگتر ساخته بودن، روایتی که از همون انرژی امروزمون میومد. واقعا دیدن این که یک قدم زدن ساده چطور میتونه تبدیل بشه به یک نمایشگاه حرفه‌ای خودش یک الهام بزرگ بود. خیلی ممنون که تا انتهای این ویدیو همراه من بودین. به امید موفقیت روز افزونتون. خدا نگهدار.